درود دوستان، نازنینم یاشار هستم و شما چنل آرتیم یاش تریدر رو دارید میبینید، دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. امیدوارم از هر جای این کره خاکی آبی رنگ تصویر منو میبینی حال دلت عالی باشه و از هم مهمتر سالم و سلامت باشه. و آرزو میکنم اگه در حال حاضر گیرگوری تو زندگیت داره یا حال دلت خوب نیست، به کمک خدای مهربون هرچه سریعتر حال دلت خوب بشه، به خاطر اینکه تو لیاقت داشتن آرامش تو قلب و روحت رو داری. خب دوستان عزیزم، با افتخار تقریبا 15 ماهه که جنبش بزرگ استعدادیابی و آموزش پرایس اکشن پیشرفته RTM رو ادامه دادیم و این جنبش بزرگ رو به کمک ادمینای خیلی خوبم که از همینجا خیلی ازشون تشکر میکنم رو پشت سر گذاشتیم و افتخار اینو داشتیم که با بیش از 1000 دانشجو تونستیم این دوره رو پشت سر بذاریم و خدا رو شکر تونستیم خیلی از این دانشجوهایی که مشتاق و آموزش بودم از خریدن دوره‌های بی‌ارزشی که وجود داره تو اینستاگرام و تو یوتیوب و تبلیغ میشه و دست کردن تو جیب مردم، اینا رو نجات بدیم. حداقل تونستیم بیش از 1000 نفر آدم رو از دست این دوره فروش‌های گل‌هاوردار نجات بدیم. همونجور که در جریان هستید، این جنبش بزرگ، این دوره آموزشی استعدادیابی به هدف در واقع ساختن یک ترید روم حرفه‌ای در آینده خواهد بود و تو 3 سطح مقدماتی، پیشرفته و فوق پیشرفته قرار برگزار بشه. در حال حاضر دوره مقدماتیش تموم شده و این دوره مقدماتی ما به صورت ویدیوهای آفلاین تو 8 جلسه تقریبا 1 ساعته بوده و 19 وبینار 4 ساعته رفع اشکال برای دوستانی که تو این دوره حضور داشتن ما برگزار کردیم. حالا جدا از این دوره ها، دوره روانشناسی در کنارش برگزار کردیم، مدیریت سرمایه رو داشتیم، علاوه میت هایی که حالا خود ادمین ها برای بچه های خودشون برگزار کردن، چرا که ما به صورت زیرگروه هایی هستیم و هر کدوم از ادمین ها تعدادی از بچه ها رو پوشش میدن. همچنین از همه اینا مهمتر ژورنال های خصوصی که هر کدوم از دانشجوها داشتن و طی این مسیر ژورنال‌هاشون مورد بررسی قرار گرفته توسط منتورها، رفع اشکال شدن به صورت روزانه و من فکر میکنم همچین چیزی در هیچ دوره رایگان که در هیچ دوره پولی هم همچین چیزی وجود نداره که 15 ماه این مسیر ادامه پیدا کرده. شاید خیلی از دوستان توی ابتدای مسیر فکر میکردن که ابتدای کار رایگانه و قراره بعداً پولیش بکنیم، در حالی که 15 ماه ثابت کردیم که هدفمون این نیست که بخوایم دست بکنیم تو جیب مردم، هدفمون دوره فروشی نیست، هدفمون سیگنال فروشی نیست. ما کارمون مشخصه، تریدامون هر روز لایو داره داخل چنل قرار میگیره و کاملا مشخصه و تو این 14-15 ماه هم با بچه‌ها تو لایو خیلی از ادمینای عزیز ما دارن فعالیت میکنن و داریم سعی میکنیم که اتاق ترید بسیار پویایی رو در آینده بعد از تکمیل شدن این مسیر آموزشی بسازیم. ما تو این 8 جلسه مقدماتی که شاید کسی از بیرون بگه مقدماتی، شاید فکر کنه خیلی ساده و بسیار پیش پا افتاده است. باید این نکته رو بهتون اشاره بکنم که این مطالب مقدماتی در حد ادوانس دوره‌های دیگه است، در حد پیشرفته دوره‌های دیگه است، چرا که ما دوره مقدماتی شما همه پیکسل ها و محدوده های از چارت به روش RTM که قرار واکنش بده رو شناسایی میکنیم و من همیشه اینا رو به این صورت تشبیه میکنم که فکر کنید شما میخواید رانندگی یاد بگیرید، ابتدا باید بدونید که کلاچ و ترمز و دنده و آینه کجاست، اما اینکه اینا چطوری به چه روشی به ترتیب واکنششون به چه صورته یا ترتیب استفاده از این ابزارها به چه صورته در دوره پیشرفته و فوق پیشرفته، یعنی پاز و مقیاس مشخص میشه که این پیکسل هایی که ما تو چارت یاد گرفتیم به چه صورت قرار واکنش بده و ترتیب واکنش اینها به چه صورت خواهد بود. اما همونجوری که خودتون میدونید وقتی میخواد یه ساختمون رو هم بسازید، تا زمانی که این فونداسیونی که برای این پیکره ساختمون طراحی شده فونداسیون درست درمونی نباشه، تو طبقات بالا دچار مشکل میشه. بنابراین این دوره مقدماتی ما که پایه RTM هست و پیکسل های چارت هستن و محدوده های تجمع سفارشی هستن که بسیار مهمن و باید یاد بگیرید، اگر از این دوره مقدماتی شما موفق بیرون نیاد، دوره ادوانس و فوق ادوانس
برای شما به درد نخواهد خورد و برای شما کارایی نخواهد داشت. خیلی از دوستان فکر میکردن که آره ما تو این دوره مقدماتی ممکنه فقط میخوایم یه محدودهایی رو یاد بگیریم و با اینا نمیشه ترید کرد. هرچند که اخیراً تو چنل اصلی خودمون که آرتیم یاش تریدر هستش داریم لایو تریدایی رو انجام میدیم با روش مقدماتی، یعنی با روش تحلیل مقدماتی. دوستان من اعلام کردم که با این روش تحلیل های مقدماتی، با همین ابزارهای مقدماتی شما میتونید به وین ریت بالای 55 برسید. حتی اگر یه مقدار مهارت رو زیاد بکنید تا میتونید 65 با همین مطالب مقدماتی داشته باشید. من نمیگم 70 چون 70 هم داشتیم توی ژورنال نویسی ها. من انتظارم اینه که حداقل بالای 55 شما با همین مطالب مقدماتی بتونید به این وین ریت برسید. ببینید با مطالب مقدماتی ما آربار خیلی بزرگ انتظار نداریم. هر تریدری برای شروع کار باید با 1 به 1 شروع بکنه. من حتی شرطی برای بچه‌ها گذاشتم برای ورود به دوره ادوانس که با خودتون رو درواسی نداشته باشید. حتما ژورنال نویسیاتون رو داشته باشید. من تو ویدیوهای بعدی ژورنال نویسی حرفه‌ای و مدیریت سرمایه حرفه‌ای رو آموزش خواهم داد. بعد اون داستان بچه‌ها مطالبی که دوره مقدماتی رو تمام کردن میان کامل به کمک اون مدیریت سرمایه و اون ژورنال نویسی میام مطالب مقدماتی رو حداقل توی 100 الی 200 ترید دمو مورد آزمایش قرار میدم. من روز اول آموزش، روز اول دورمون که 1 سال و نیم پیش بود اعلام کردم دوستان فکر کنید من هرچی به شما میگم دروغه، هرچی به شما میگم شما باید برید بک تست بگیرید. اصلا کلا من تو ویدیوی 7 خان معامله گری رو کامل توضیح دادم، لینکش این بالا قرار میدم. دوستانی که تازه با این چنل آشنا شدن متوجه میشن مسیری که برای تبدیل شدن به یک تریدر حرفه‌ای باید پشت سر بذارید مسیر بسیار پرفراز نشیب طولانی هستش. گول رویا فروشی ها و این در واقع دور فروش های کلاهبردار رو نخورید که میگن بیا 4-5 ماه شما رو تریدر میکنید، بیاید نمیدونم سیگنال بهتون میدیم، پول دوره رو به شما برمیگردونیم. اینا بیش از 200-300 مورد از دانشجوهای ما چه بسا بیشتری که الان دارن با من کار میکنند افرادی هستن که در همین دوره‌های پولی ابتدا پول زیادی رو بابت دوره دادن، خیلی هاشون پول زیادی رو صرف هزینه دوره کردن که اینجوری از دست دادن و خیلی از پولشون رو هم توی سیگنالایی که از اونها دریافت کردن از دست دادن، چه بسا که تو اون سیگنالا کال مارجین شدن، لیکوید شدن و پولشون رو از دست دادن و الان دارن تو این دوره خوشبختانه دیدگاهشون به چارت عوض شده و خیلی موفق دارن عمل میکنن. و رضایت دانشجویان هم میتونید تو قسمت رضایت دانشجویان پیج اینستاگرام ما که به همین آدرس آرتیم یاش تریدر هست ببینید. و نکته عطف این دوره ما همون روش FSCM بوده، Flexible Smart Challenging Mind، روش تدریس پویا هستش. نمیخوام در این مورد دیگه توضیح بدم و این ویدیو رو طولانی بکنم، لینکش این بالا قرار میدم. دوستانی که نمیدونن روش FSCM چیست، برای اولین بار در دنیا و ابداع روش تدریسی که توسط خودم انجام شده، شبیه سازی روش تدریس دانشگاه کانادا هستش برای پرایس اکشن پیشرفته معجزه RTM. اما دوستان تو این ویدیو میخوام نهایتاً جمع‌بندی بکنیم کلیه مطالبی که در دوره مقدماتی گفته شده و پرونده دوره مقدماتی رو ببندیم بذاریم کنار. البته برای این ویدیو ما وبینار برگزار خواهیم کرد، رفع اشکال خواهیم کرد. میخوایم بیش از 20 ستابی که میشه از دوره مقدماتی کشید بیرون و ازش استفاده کرد و بسیار هم میتونه کارآمد باشه و در ساده ترین حالت ممکن هم گفته خواهد شد، میخوایم تو این ویدیو براتون توضیح بدم. در واقع حسن ختام دوره مقدماتی خواهد بود و شما باید از این ستاب ها دوستان موفق بیایید بیرون. اگه از این ستاپ ها نتونید وین ریت بالای 55 یا آربار حداقل 1، اصلا بیشتر از 1 بهش فکر نکنید. اوکی، ببینید با این مطالب مقدماتی میشه وین ریت 3 4 5 هم گرفت. اوکی، اما شما برای شروع کار، برای اینکه به اون اعتماد به نفس برسید، برای اینکه بفهمید که میشه، شما آربار 1 در نظر بگیرید. حالا من توی جزئیات این ستاپ ها توضیح میدم که شما باید کی خروج بکنید، هم تکنیکالیشو هم داستان ریسک ریوارد رو. بنابراین ما تو این ویدیو میخوایم حسن ختام دوره مقدماتی رو داشته باشیم و بعد از دوره مقدماتی یک فرصت کوتاهی به دوستان خواهیم داد که بیان اینا رو بک تست بگیرن. حالا توسط آموزش‌هایی که بعد این ویدیو قرار میگیره مجوز ورود به دوره ادوانس رو دریافت بکنن. چرا که
شما لازمه که از این دوره مقدماتی به نتیجه برسید. اگه قراره که با این دوره مقدماتی به نتیجه نرسید که بسیار ساده، به زبان ساده و برای اولین بار در دنیا به روش FSCM گفته شده، اگر نتیجه نگیرید از دوره ادوانس و سوپر ادوانس هم نتیجه نخواهید گرفت. چرا که یه ساختمانی که فونداسیونش درست طراحی نشده باشه، توی طبقه دهم 15 هر چقدر شما طراحی جدیدتر استفاده بکنید، از مساله قوی‌تر و طراحی قوی‌تر استفاده بکنید، هیچ تأثیری نخواهد داشت. نه تنها تأثیر مثبت نخواهد داشت، ممکنه باعث فرو ریختن اون ساختمون بشه. برای تحلیل تکنیکال پرایس اکشن پیشرفته RTM دقیقاً همینه. شما ایسی فونداسیونتون که همون دوره مقدماتی هست رو با موفقیت پشت سر بذارید و با خودتون هم رو در وایسی نداشته باشید. اگر از دوره مقدماتی آنچنان مهارتی پیدا نکردید و نمیتونید وین ریت 55 رو حداقل ازش داشته باشید با آر 1 به 1 حداقل، اصلا به ادوانس فکر نکنید. انقدر تمرین تکرار بکنید تا خودتون رو بتونید در ژورنال ها به این سطح برسونید. حالا ما اون اکسل اف ای ژورنال نویسی به اضافه مدیریت سرمایه قانون 1% رو 100% هم نرم افزارش رو هم اکسلش رو در اختیار شما در آینده قرار خواهیم داد که بتونید با این سبک سیاق بیاید جلو و مجوز ورود ادوانس رو بگیرید. چرا که ما دانشجویان رو پرورش میدیم که نهایت اتاق ترید حرفه‌ای خودمون رو داشته باشیم و به خاطر همین سختگیری میکنیم که دانشجو با سواد بیاد بالا و توانایی ترید کردن داشته باشه و تو اون اتاق ترید حرف برای گفتن داشته باشه، چون اونجا محیطی است که همه با هم دیگه ترید میکنن، اونجا محیطی است که همه در کنار هم در واقع میان اطلاعاتتون رو شیر میکنن برای اینکه نقطه ورود و خروج بهینه‌تری رو به دست بیاریم. شما دوست عزیز اگر برای اولین بار این ویدیو رو میبینی و مسیرها و روش‌های تحلیل تکنیکال زیادی رو پشت سر گذاشتی، حالا چه پولی چه غیر پولی، چه با ویدیو نها کردن، بدون منتور شدن و روش تدریس درست هیچ وقت نمیتونی تبدیل به یه تریدر موفق بشی. چرا که مسیر تریدر شدن یه مسیر بسیار بسیار دقیقه و تمام اون مراحل رو باید پشت سر بذاری. اگه یکی از اون مراحل رو اسکیپ بکنی و انجام ندی، به هیچ عنوان تبدیل به یک تریدر موفق و سودده نخواهی شد. RTM یا تریدر وان، اگه دوست داری تو این مسیر با ما همراه باشی و نهایتا تو اتاق ترید ما فعالیت داشته باشی، میتونی PM بدی تو تلگرام، ثبت نام بکنی، تعیین سطح بشی و شروع کنی دوره مقدماتی رو پشت سر بذاری، پاس بکنی، وارد دوره ادوانس بشی. چرا که دوره ادوانس تقریبا 1.5 الی 2 ماه دیگه قرار شروع بشه و دوستان بعد از پاس کردن این مسیر وارد دوره ادوانس خواهد شد. و این نکته رو یادتون نره، تمام این مسیر رایگانه. چرا که ما دنبال جیب مردم نیستیم، چرا که خودمون داریم ترید میکنیم، داریم تریدامون رو میذاریم و درآمدمون مشخصه، بالانسمون مشخصه، وین ریتمون مشخصه. بارها و بارها داخل چنل RTM مون داریم قرار میدیم. داخل همین چنل یوتیوب هم قسمت کامیونیتی میتونید تمام در واقع تریدایی که خودم انجام میدم و دارید میبینید. لزومی نداریم اصلا رو بیاریم به سیگنال فروشی و دوره فروشی، چون یک قانون نانوشته وجود داره، کسی که تریدر باشه هیچ وقت رو نمیاره به دوره فروشی. نکته دیگه اینه که من ویدیوهای زیادی در این مورد ساختم، تفاوت یک دوره فروش و یک تریدر رو بر اونجا توضیح دادم، لینکش رو بالا قرار میدم، حتما ببینید. منتظر حضور گرمتون توی آکادمی ارتش RTM هستم. شاید بتونید تبدیل بشید به یک تریدر حرفه‌ای و اینکه استعداد خودتون رو کشف بکنید، به صورت کاملا رایگان خودتون رو محک بزنید. شاید بتونید مسیر زندگیتون رو عوض بکنید. بدون فوت وقت بریم روی اسکرین. بیشتر از این دیگه سرتون رو درد نمیارم، اما لازم بود که در این مورد صحبت داشته باشیم با هم دیگه. بریم روی اسکرین ببینیم که این ستاپ هایی که قراره که از دوره مقدماتی بکشیم بیرون و ازش استفاده بکنیم چه ستاپ هایی خواهد بود. خب دوستان نازنینم، با نام و یاد خدا پارت دوم ستاپ های مقدماتی رو با هم دیگه مورد بررسی قرار میدیم. ما تقریبا فکر میکنم تو پارت اول فکر کنم 13 تا ستاپ مورد بررسی قرار دادیم. ستاپ هایی بوده که خب برای اکثر بچه‌ها آشنایی کم و بیشی باش داشتن. خب ما یک مقدار دقیق تر در موردش صحبت کردیم، اما میخوایم توی این جلسه بیایم ستاپ هایی رو در موردش صحبت بکنیم که خیلی کمتر در موردش صحبت شده و خیلی میتونه منحصر به فرد باشه. اما بریم برای فکر میکنم بله دیگه، تا اینجا رو ما مورد بررسی قرار دادیم و الان قراره که اینجا رو مورد بررسی قرار بدیم. بسیار خوب. خب اسلایدمون رو
استارت کنیم ببینیم که داستان اوریجین به اوریجین به چه صورت خواهد بود. ببینید دوستان، قبل اینکه وقتی ما یه پیوتی داریم، وقتی قیمت میاد یه شانه چپی رو تشکیل میده، اوریجین شانه چپ وقتی میره بالا سقف رو میزنه و قیمت میاد پایین، قبل اینکه این لو رو بزنه اوریجین رو رد میکنه. وقتی که اوریجین رو رد میکنه قیمت میره بالا، به اوریجین سقف واکنش میده. ما به این حالت میگیم اوریجین به اوریجین و اکثر موقع ها قبل اینکه این لو بزنه ما این اتفاق رو داریم میبینیم. این اوریجین رو انگالف میکنه و سقف رو رد میکنه و ما از همین اوریجین بالا میتونیم تیپی بگیریم تا این لو. اوکی، استاپ پشت سقف. یا حالت دیگه ای وجود داره، بعد اینکه قیمت حتی بیاید این اوریجین رو وردارد، قبل اینکه این لو رو ورداره بازم تو این اوریجین این دوتا ما میتونیم دوباره یه اوریجین دیگه بگیریم. یعنی این اوریجین این لویی که رفته اوریجین رو ورداره، لو رو برداشته، یعنی این اوریجین رو لوی اوریجین رو رد کرده، روی اوریجین میتونیم دوباره اینتری کنیم. این حالت دقت کنید دوستان، این حالت حتی موقعی که این لو رد بشه هم میتونیم ازش استفاده، یعنی بیاد RS رو تشکیل بده، RS رو هولد کنه، حتی مستقیم بیاد، حتی RS تشکیل نشه بیاد بره LS ورداره. اون حالت هم میتونیم این حالت رو ببینیم، حتما نباید فقط از اوریجین رد بشه. اوکی، پس اگر این لو هم رد بشه مستقیم بره LS وردارم، این امکان اوریجین به اوریجین واکنش هست. همون نکته‌ای که توی ستاپ فکر کنم دوم سوم گفتم قبل اینکه این لو رد بشه ما اینجا واکنش‌های RS LS رو میتونیم بگیریم، مخصوصا موقعی که این لو رد بشه بره بالا اون اوریجین رو بگیریم. معمولا موقعی که قیمت میره LS رو ور میداره، قبل اینکه بریزه از این لو رد بشه یه اوریجین به اوریجین انجام میده و معمولا این گره ها که اوریجین توش اتفاق میفته بعدن که قیمت میخواد به طرفشون بیاد خالی از سفارشن، چون همه هرچی سفارش تو این گره بوده خالی شده دیگه. پس گره هایی که اوریجین به اوریجین توش اتفاق افتاده معمولا این بر که میاد بالا یه بازگشت قیمت، یعنی یک فلیپ شدن روی این دوتا داریم، بعد به راحتی رد میکنه، خیلی تو اینا سفارش وجود نداره. این از این. بریم برای مثالش ببینیم به چه صورت خواهد بود. ببینید دوستان، قیمت لو داره، اوریجین داره رفته سقف زده، قیمت قبل اینکه بیاد این لو رو بزنه ما یک اوریجین به اوریجین برای ما اتفاق افتاده، اوریجین انگالف کرده رفته به اوریجین بالا بعد اومده پایین. و نکته بعدی که اشاره کردم اینجا کاملا مشهوده و چقدر به زیبایی اتفاق افتاده. گفتم حتی اگر لو هم رد شود برود LS رو بردارد، ما بازم قبل اینکه بیاد این لو رد بشه بازم ما اوریجین به اوریجین رو میتونیم داشته باشیم، میتونیم اوریجین به اوریجین رو داشته باشیم. اوکی، حالا یکی ممکنه بگه این اوریجین انتقال سفارش داریم، ممکنه این اتفاق بیفته. حتی گاهی اوقات ما اینگالف داخلی اینجا اتفاق میفته، یعنی خود اینگالف، یعنی اون اوریجینه ظاهرا اینگالف نشده اینرش اینگالف میشه، یعنی اینر اوریجین هم اینگالف بشه، ما میتونیم از این سیستم استفاده. اگه خود اوریجین کامل رد بشه که با ضریب اطمینان بیشتر میتونیم این حرف رو بزنیم، اما اینرش هم رد بشه قبول میره اوریجین بالا. اوریجینا معمولا RS ان دیگه، خودتون دیگه متوجه شدین دیگه، همه اوریجینا در واقع اکثرا RS یا LS هن. اصلا کلا RS LS رو میشه به عنوان اوریجین در نظر گرفت. قبل اینکه لو رد بشه کامل اومده واکنش رو داده و این گین رو به ما داده. اما بریم برای ستاپ بعدی، MFL یعنی چی؟ یعنی ما FL داریم، کلا ساختار FL و دهانه ای که قراره دهانه این FL باشه که نقدینگی توش ایجاد شده. اوکی، این MFL دهانه این FL است. اوکی، البته این ستاپ خیلی شبیه ستاپ هانت نقدینگی هستش. توی هانت نقدینگی این نقدینگیه قبل اینکه این سقف باشه اتفاق میفته، هرچند ما مثال هایی که زدیم همش بعد سقف بود. شما سعی کنید مثال های زیر سقف رو هم پیدا بکنید که میشه بالای سقف میشه MFL. اوکی، البته همشون خیلی شبیه این نبودن ها. اما توی ستاپ MFL
خود نقدینگی دهانه این گره‌ای که نقدینگی داره، این نقدینگی رو داریم میبینیم، دهانه یه بار قیمت رو هولد میکنه، بعد میاد MPL یا همون اوریجینی که گفتیم روبروی این نقدینگی قرار داره. پس تفاوت این دوتا ستاپ اینه که این نقدینگی یه بار زیر این اتفاق میفته، یه بار بالای این اتفاق میفته که دهانه FL یا MFL قرارش میدیم. چرا میگیم MFL؟ به خاطر اینکه کل این ساختار FL مجددا، یعنی هانت نقدینگی هم دوباره ساختار در واقع FL هستش. فقط برای اینکه این دو تا حالت رو از هم دیگه تمیز بدیم، من اینو به صورت جداگانه آوردم که بیشتر ذهن رو درگیر بکنه ذهن رو. و این دهانه یه بار قیمت رو هولد میکنه و حتی میتونیم اینجا ما یک بیایی که حتی ازش بگیریم. حواستون باشه که این زیر نقدینگی از 100% میاد پایین، TP اون سقفی که اومده لو رو زده. بریم مثالش رو هم ببینیم. اینجا دارید ما میبینیم اومده بالا، اینجا کامل دهانه مشخص قیمت رو هولد میکنه، میاد پایین، نقدینگی رو داره تشکیل میشه و روی این اوریجین و MPL محدوده خب همون MPL ایفیه دیگه، اوکی، یا روی این اوریجین تایم فریم پوینتر یا کل این محدوده رو به عنوان ورود میتونیم در نظر بگیریم. دهانه ای که MFL هست قیمت رو هولد کرده چون از سقفش رد شده، ببینید کامل رد شده، قیمت رو هولد کرده. بریم برای مثال بعدی. بازم اینجا کاملا مشهوده، اومده نقدینگی سقف رد شده، ببین اینجاست کاملا اینجا دهانه است، قیمت رو هولد کرده، اومده نقدینگی رو ایجاد کرده، اومده پایین و به این صورت MPL و ادامه ماجرا. استاپ هم پشت این لو هستش. بریم برای خب این IRSLS هستش. خب شبیه این رو توی ستاپ های قبلی دیده بودیم. چطور بود که ما تو اون ستاپ در واقع اوریجین رو در واقع می اومدیم یه جورایی حالت فور بود دیگه. این ستاپ تکمیلی اونه، یعنی اوریجین میاد اینگالف میشه، میشینه میره بالا، اما اینجا ما لو رو داریم، اینجا LS رو داریم، LS تشکیل میشه، RS هم تشکیل میشه. این سقف اینگالف نیست، میخوام سقف فیک اوتی نیست و بنابراین قرار ما لوی بالاتری بزنیم. بنابراین RS و LS ما هر دو ایگنور میشن، به خاطر من اسمشو گذاشتم IRSLS. اوکی، یعنی یه RS اینجا داریم، یه LS اینجا داریم، سواپش رو میگیریم، اینم سواپش رو میگیریم، یه بار اینجا انتری میتونیم بکنیم، ورود بکنیم و یه بارم روی این قیمت میره بالا، از این سقف که رد میشه مجددا میاد روی این LS که اینجا قراره اتفاق بیفته. این دلیل مقیاسی هم داره که بعدا متوجه میشیم، اما ظاهر کار اینجوریه. شما یه RSLS رو ببینیم که هر دو ایگنور بشه، مجددا قیمت برمیگرده رو RS پایین. اوکی، برمیگرده RS پایین که خود این پیوت رو اگه در نظر بگیرید یه جورایی میشه حتی LS این پیوت هم در نظر گرفت، اما از پشت خودش در واقع یه RS بوده، فرکتال بود در نظر بگیریدش دیگه. بریم مثالش هم ببینیم. ببینید ما گره رو داریم، اومده پایین، اینجا RS رو تشکیل داده، حالا تایم فریم پوینتر کامل مشخصه. من چون اگر تایم کم میکردم امکان دیدن نبود دیگه، تا همین تایم دارم نشون دارم میدم. اینجا ما LS رو داریم، RS هم داریم، قیمت اومده RS ایگنور کرده، اومده LS هم ایگنور کرده، نشسته رفته بالا، نقدینگی اومده رو RS نشسته و رفته. این حالت هایی است که این سقف در واقع اینگالفه و فیک اوت نیست، اینگالف هستش. قرار ادامه ماجرا رو داشته باشیم. پس اینگالفا RSLS ما واکنش بگیریم، بعد میاد چیکار میکنه؟ همشو ایگنور میکنه. بریم برای اسلاید بعد. این اسلاید اینر فورمیشن هستش و که اسمشو گذاشتم if، یعنی ستاپ تشکیل اینر. ستاپ تشکیل اینر به چه صورت هستش؟ یعنی داخل خود اون FL ساختار کوچکتری از
مراحل تشکیل FL رو داریم می‌بینیم. مراحل تشکیل یک گره داخل اون گره. تشکیل اینر یعنی چی؟ یعنی که همون لحظه که اینر داره تشکیل میشه ما میتونیم روش ترید بکنیم. یعنی این پشت ما یه گره داریم، قیمت رو هولد کرده، سوآپش رو میگیریم میایم بالا، این دی پی رو داریم کامل مشخصه، گره تصمیم گیری این سقف هست، معمولا این گرهایی که تایم فریم پایینتر هستن و قیمت رو هولد میکنن دی پی هستن. بعد اینکه قیمت میاد روی این دی پی میشینه میخواد بره بالا، تو این ساختار ما ساختار هم اینجا ساختار نقدینگی داریم، هم اینجا ساختار نقدینگی داریم که هاند شده. خب اینجا ما این گره اگه بخوایم اینرش رو بگیریم، اینر به چه صورت بود؟ گفتیم که چند تا حالت مختلف اینر داریم دیگه، هر کدوم از اون حالت ممکنه اینجا اتفاق بیفته. من حالا ساده ترینش رو دارم میگم. در واقع این ستاپ سوآپ اینر هستش، سوآپ اینر تر. یعنی اینجا مثلا اینر این میتونه باشه، سوآپش میشه این. اوکی، سوآپش میشه این و حالت تشکیل اینر خواهد داشت. حالا ساده تر بخوام به زبان ساده تر بگم، بعد اینکه قیمت داره به طرف این دی پی میاد، یه اوریجین داره قیمت، بعد اینکه این اوریجین رو رد میکنه تازه میخواد سوآپ اینر رو تشکیل بده و معمولا میاد رو ام پی ال پایین میشینه و میره و کل این ساختار میشه سوآپ اینر. خیلی اتفاق میفته. در واقع اوریجین به اوریجین هم هست، اوریجین به اوریجین این گره هم میتونه در نظر بگیریمش. پس ما مطمئنیم یه گره‌ای که روی دی پی نشسته و بعد دی پی این میخواد اینرش رو تشکیل بده. بعد اینکه این اوریجین رد بشه و کامل شکسته بشه، اینجا ما یک ساختار نقدینگی هم داریم که هانت میشه. بعد میاد چیکار میکنه؟ ام پی ال برمی‌داره میره. این دلیل مقیاسی هم داره، بعداً در موردش صحبت میکنیم. نکته‌ای که وجود داره اینه که حواستون باشه که این دی پی خودش دهانه نباشه. ببین این نباشه، اگه دهانه باشه زیرش میخوره. این باید قشنگ چی باشه؟ زیر این سقف باشه، سقفی که تصمیم گیری گرفته شده که شکسته. پس این نباید دهانه یک ساختار بزرگتری این پشت باشه، چون اگه دهانه باشه قیمت میره مثل همون ساختار هانت نقدینگی اتفاق میفته یا هانت دهانه اتفاق میفته. پس باید توجه بکنید این گره‌ای رو که به عنوان دی پی داریم در نظر میگیریم و این اف ال قرار روش بشینه و ما از تشکیل اینرش که بعد از این اوریجین رد میشه میخوایم روش ترید بکنیم، حواسمون باشه دهانه یه ساختار بزرگتری نباشه. چون اگر دهانه یه ساختاری باشه که خودش نقدینگی داره، تبدیل به ستاپ چی میشه؟ IFM میشه. ساختار چی؟ FLM. چون اگر قرار باشه که این دهانه یه ساختار بزرگی باشه که خودش نقدینگی باشه، تبدیل به ستاپ FLM میشه، یعنی دهانه FL که هانت میشه، میاد روی MPL این میشینه. پس حواستون باشه این در صورتی میتونیم از ستاپ اینر فورمیشن استفاده بکنیم که مطمئن باشیم روی اینرش نشسته و میخواد بره بالا و بخوایم روی بعد اینکه این اوریجین رد بشه بشینیم روی MPLش و حرکت رو داشته باشه و استاپ پشت دی پی، استاپ پشت دی پی. و خب تی پی ها میتونه این سقف قرار بگیره یا یک به یک میتونیم قرار بگیریم یا یک ساپلای دیمند معتبری روی این پشت بتونیم اگر پیدا بکنیم. بریم مثالش رو ببینیم میتونیم پیدا کنیم. خب اینم مثالش. ببینید یه سقفی است، یه گره‌ای که تصمیم گرفته سقف شکسته بشه، قیمت اومده شکسته. اوکی، قیمت اومده شکسته و ببینید قیمت اول اومده اوریجین رو رد کرده، بعد اومده روی ام پی ال نشسته و در واقع این سوآپ اینر هستش. بهش بخاطر هم میگن اینر فرمیشن، یعنی تشکیل اینر ماست. کل این گره ما میشه اینر. اوکی، دی پی قیمت میاد رو دی پی میشینه، بعد اینکه دی پی نشست قیمت میره اوریجین انگالف میکنه میشین روی در واقع ام پی ال و حرکت به طرف بالا. فقط باید حواستون باشه که این دی پی و FL رو بتونیم درست تشخیص بدیم، یعنی سقف قشنگ رد شده باشه، یک لوی باشه که تصمیم گیری کرده که سقف شکسته بشه. حالا این سقف هستش که میخواد بشکنه، گره‌ای که قبل سقف هست به عنوان دی پی در نظر میگیریم و گره‌ای که قرار بشینه روش بشینه تشکیل اینرش رو میتونیم به عنوان یک ستاپ معاملاتی ازش استفاده بکنیم. بریم برای
مثال بعدی مثال خیلی ساده ایه. یک ساختار سوآپ رو داره ما نشون میده، یعنی که ما یه گره‌ای داریم، قیمت رو هولد کرده، ازش سوآپ میگیریم. بعد اینکه سوآپ تشکیل شد، تشکیل یک FL جدید رو میخواد بده. حالا این FL دو حالت داره. FL میاد رو دی پیش میشینه، یه گره‌ای که تصمیم گیری کرده این لو بشکنه، شکسته، سوآپ داده. ما اینجا قیمت از این لو رد میشه، ساختار نقدینگی رو داریم میبینیم. روی MPL این گره‌ای که رو دی پی نشسته میتونیم ترید بکنیم. یک مفهوم ساده از FL است. DFM یعنی در واقع دیش DP FFL M MPL، DP FL در واقع MPL. بریم مثالش رو ببینیم. استاپ پشت DP. ببینید به این صورت ساختار نقدینگی داریم، DP هست، قیمت سقفش شکسته، DP رو داریم، قیمت خارج میشه از این، بعد میاد روی MPL میشینه. DP FL MPL، این DP رو ما تشخیص دادیم، FL هم تشخیص. یه مفهوم ساده یه همون DP FL هستش که تبدیلش کردیم به یه ستاپ خیلی ساده. یعنی ما اینور نقدینگی رو ببینیم، مطمئن باشیم که سوآپ یک FL رو داریم میگیریم، DP رو تشخیص دادیم، قیمت روی DP نشسته، رد میشه. حالا هولد FL رو توسط MPL ما ترید میکنیم. فقط کافیه که این سقف رو درست تشخیص داده باشیم که سوآپ دیگه. شما این در واقع این گره‌ای که نقدینگی داره به ما خیلی میتونه کمک بکنه. حداقل یک نقدینگی داشته باشه که ازش سوآپ بگیریم، قیمت اومده باشه DP رو برداشته باشه. این DP های ظاهری ان، توی ادوانس باهاش آشنا میشیم، ولی ظاهر میتونیم فعلا به عنوان DP روشون حساب بکنیم، چون قیمت روش نشسته، رفته سقف رو زده، میخواد هولد بکنه. و MPL هولد به عنوان محدوده‌ای است که میتونیم به عنوان نقطه ورود داشته باشیم. استاپ پشت لو و تارگت هم میتونه این سقفی باشه که اومده به طرف MPL. اما یه DFD هم داریم. DFD یعنی چی؟ یعنی گره‌ای که به DP برنگشت. یعنی سوآپ رو گرفتیم، قیمت اومده نرفته به DP بشینه. اوکی؟ نرفته. DP که گره‌ای اینجا وجود داره که تصمیم گیری کرده این لو شکسته بشه، قیمت میاد بهش نمیرسه، میاد پایین. دوباره مثل همون ساختار نقدینگی داریم، اما اینگار این MPL ما رد میشه. MPL ما رد میشه، میره DP، چون این خود این به قیمت به DP نخورده، قیمت میره به DP برمیگرده، میاد پایین. اینم یه ستاپ خیلی ساده است. اوکی، حالت‌های مختلفی که به وجود میاد. یه موقع خود DP برداشته میشه، رو MPL واکنش میگیریم. اگر برداشته نشه میره، به خاطر اینکه اوقات MPL رد میشه داستانش همینه، چون این سقف DP رو بر نداشته. ما باز اینجا ساختار نقدینگی رو میتونیم ببینیم، قیمت و هولد، یعنی مطمئن بشیم که اینور یه هولدی داره دیگه. هولدر رو باید ببینیم، ساختار نقدینگی رو اینجا ببینیم، بعد بتونیم اینجا یه تریدی بزنیم. گره‌ای رو اینجا پیدا بکنیم که تصمیم گیری کرده این لو شکسته بشه، آیا روش نشسته یا نه. اگر روش نشسته باشه روی MPL، اگر ننشسته باشه رو خودش. استاپ در هر دو حالت پشت DP. بریم مثالش هم ببینیم. ببینید یه گره‌ای اینجا هست، قیمت رو یه بار هولد کرده، نقدینگی نصف نیمه‌ای هم اینجا داره، قیمت اومده زیر شکسته، نرفته برداره DP رو. اوکی، گره‌ای اینجا وجود داره که تصمیم گیری کردن این لو شکسته بشه. اوکی، RS سقف هم میتونین در نظر بگیرید. RS های سقف، لویی که سقف زده، حتی دهانه این سقف هم هست. return to pivot رو دارید، دهانش. خب معمولا اینجور گره‌های خوب مهم میان دیگه. خب نرسیده و کاملا مشخصه دیگه. اینجا به عنوان سطح جعلی میتونیم در نظر بگیریم و قیمت به زیبایی رفته این بالا، این محدوده رو برداشته. پس اینم ستاپ DFD هستش. خب بریم برای مثال بعدی. خب ستاپ CLS. ستاپ CLS چیه؟ ستاپ CLS ستاپی است که
شانه چپ لوش که میخواد بره به طرف شانه چپ به صورت سی پی بیاد بالا. کاملا مشخصه به صورت سی پی میاد بالا، ال سر تشکیل میده میاد پایین. پری سی پی و اند آف سی پی یادتونه دیگه، اند آف سی پی شکسته میشه میره ام پی ال ور میداره یا ال اس ور میداره، به محض اینکه اند آف سی پی شکسته بشه پاز سی پی بازه و اینجا میتونیم این ورود بکنیم به انتهای در واقع همون پری سی پی دیگه، ابتدای سی پی تا انتهای سی پی پاز بازه، به خاطر این وقتی میشکنه اینجا پاز باز میشه برمیگرده ام پی ال و یا همون ال اس ما و بعد میاد این اتفاق انجام میده و تی پی اینجاست. استاپ پشت سقف هستش. اگر خیلی فاصله داشته باشه، شادو داشته باشه، میتونیم پشت همین ام پی ال قرار بدیم یا یه گره‌ای که این ام پی ال رو هولد کرده باشه. بریم مثالش هم ببینیم. اینجا کاملا مشخصه ما ال اس رو داریم، شانه چپ رو داریم، از اینجا به صورت سی پی حرکت کرده رفته بالا، قیمت از این ور به محض اینکه سی پی رو باز کرده از همینجا شکسته اومده تا ته و ما اینجا قشنگ میتونستیم اینجا تو بازگشت توی SLS منظور سوآپ LS، یعنی شما همین از همینجا همین گره رو شما سوآپ بگیرید دقیقا به همین جا میرسید. قیمت هولد کرده بالا هولد کرده پایین، سوآپش میشه اینجا. بعد اینکه اند آف سی پی ما بشکنه تا اینجا بازه و شما به راحتی میتونستید این واکنش رو بگیرید. ستاپ معروف سیکرت اجرا هستش. خب ساختار سیکرت ما دیگه نمیخوایم درس بدیم به خاطر اینکه تو درس 8 کامل در مورد ساختار سیکرت سیگنال ها صحبت کردیم. معمولا سیکرت سیگنال ها یک FL رو رد میکنند، روی دی پی میشینن و قیمت بعد اینکه میره سقف جدید بزنه، یعنی بعد اینکه این سقف میخواد بره، یعنی این سقف که رد میشه میاد روی این گره ایگنور شده که توسط سیکرت سیگنال ایگنور شده روی MPLش اجرا میده، بهش میگن اجرای سیکرت. اوکی، گاهی اوقات ممکنه این پشت چند تا گره داشته باشیم، نمیدونیم کدوم گره ایست که ایگنور شده. معمولا گره ایگنور شده ما در نظر میگیریم که توسط شانه چپ شکسته باشه، شانه چپ این، شانه چپ LS که چی شده باشه؟ رد شده باشه. معمولا این رو شانه چپ قرار میگیره، شکسته شده باشه و اونو به عنوان IFL ایگنور FL در نظر میگیریم و تموم شد دیگه. میاد اینجا گره ایگنور شده میشینه روش، نقطه ورود، اجرای ما نقطه ورود خواهد بود. خب معمولا قبل از یه ترو ساپلای دیمند یا محدوده‌ای که حد میزنیم قراره واکنش بده، معمولا سیکرت اجرا اتفاق میفته و استاپ لاس پشت در واقع این گره است که بعد اینکه این لو داره میاد بالا، این لویی که اینجا وجود داره یه اوریجینی اینجا به وجود میاد، میتونیم پشت این بذاریم. اگر این محدوده خیلی کوچیک بود و فاصلش خیلی کم بود، پشت سیکرت سیگنال میتونیم قرار بدیم استاپمون رو و تارگتمون هم اون سقفی است که اومده به طرف اجرا. بریم مثالش هم ببینیم. اینجا قبل اینکه مثالش رو بزنیم حالت فیلیپش هم ببینیم دیگه. FSS در واقع همون سیکرت اجرای اما فیلیپ شده شه، که روی QMش ما میتونیم ورود بکنیم. یعنی چی؟ ما اینجا سیکرت سیگنال داریم، قیمت اومده پایین رفته بالا، ما اینجا یه انتری کردیم، ورود کردیم، به صورت اجرا اومده میاد زیر SS رو میشکنه. زیر SS که بشکنه یه RS تشکیل میشه، RS میره بالا روی همون گره ایگنور شده ای که این ور یه بار ایگنور شده، از این ور دوباره فلیپ میشه. QM اینم میشه، QM این هم میشه در نظر گرفت، یعنی کل این رو بیایم یا حتی IQ هم میتونیم اینو در نظر بگیریم دیگه. قیمت اومده پایین رفته بالا، اومده پایین، نه دیگه همون QM میشه، چون میشه نقدینگی میاد بالا میره بالا میاد پایین میره زیرش. اوکی، QM این محدوده است که معمولا یا روی QM هست یا روی این گره ایگنور شده، معمولا توی یه محدوده خیلی نزدیک میشه. استاپ هم میذاریم پشت سقف این، پشت این سقف این و ورود و اینجا دقیقاً ستاپ دوم رو هم میتونیم اجرا بکنیم دیگه. ستاپ RS ایگنور شده، RS
میاد پایین، گفتیم انزیمی رد بشه میتونیم روی MPL این هم واکنش بگیریم. معمولاً من برگردم عقب یه نکته‌ای بگم. معمولاً این اجرا یا اجرا میگم، آره دیگه اجرای RS هم میشه در نظر گرفته. البته اجرای RS نیست دیگه، چون RS رفته MPL برداشته. اگه MPL ور نداشت میشد RS XRS، این XRS نیست. یا همون ریل LS ها دیگه، یادتون هست دیگه گفتیم که این سقفه این میتونه LS واقعی این باشه. اوکی، معمولاً این واکنشه که روی معادی QM هستش یا همون گره ایگنور شده هست. اوکی، اما وقتی میخوایم این اجرای در واقع این RS ایگنور شده رو واکنش بگیریم، با لبه این سیکرت سیگنال هم توی یه محدود قرار میگیرن. میتونید از این محدود هم کمک بگیرید. اوکی، یا MPL این RS یا لو این پاز SS هم میتونید ازش کمک بگیرید و هر کدوم که گرفتید تیپیش لویه که رفته به اون محدوده برای رسیدن به واکنش. بریم برای مثال های. خب این FSS فلیپ هست که هر دو رو با هم دیگه داریم نگاه میکنیم. یعنی چی؟ یعنی دو تا سه تا رو مثالاش تو یکی هست. اینجا ما گره ایگنور شده اومده زیر زده رفته بالا، اومده روی MPL این نشسته، گره ایگنور شده است. خب قبل اینکه محدوده به چرخه، خب یک سیگنال چرخش هست دیگه. بعد اینکه قیمت اومده پایین، گفتیم قبل اینکه بیاد میتونه روی MPL گره ایگنور شده دوباره بشینه. ببین دوباره فلیپ شده اومده، بهش میگن FSS، یعنی سیکرت سیگنال فلیپ شده. این خود سیکرت سیگناله، این فلیپشه، یعنی خود این گره ایگنور شده مجددا فلیپ میشه. بریم برای ستاپ بعدی. ما اگه یادتون باشه تو جلسه 8 صحبت کردیم که حالت خاصی از سیکرت سیگنال ها وجود داره. اونم اینه که بعد اینکه سیکرت سیگنال زده میشه قیمت نمیره سقف بالاتری بزنه، بلکه قبل اینکه بره سقف بالاتر بزنه و بچرخه یک اوریجین به اوریجین انجام میده و بعد اینکه این اوریجین شکست میشه تو بازگشت روی MPL همین گره ایگنور شده ورود کرد. بس یک انتری اینجا هست، یک ورود اینجا هست، استاپ لاس رو پشت این. حالا ما همین رو ایگنور کنیم دوباره همون اتفاق میتونه برای ما بیفته. یعنی چی؟ از این ور این لوی که های زده رو اینجا یه RS تشکیل بدیم، ورود کنیم، استاپ لاس پشت. حالا هم این میتونه بذاریم ولی بهتر پشت این گره کوچیکی باشه که این RS رو هولد داده. انتری بعدی کجاست؟ QM level، چون این میتونیم به عنوان نقدینگی در نظر بگیریم. قیمت اومده زیرش و توی QM level میتونیم انتری کنیم. استاپ لاس پشت سقف خواهد بود. پس موقعی که ما سه تا ورودی میتونیم، یعنی سه تا ترید میتونیم اینجا بزنیم. یکی اینکه بعد اینکه این اوریجین رد بشه میتونیم روی MPL گره ایگنور شده بگیریم. اوکی، حالا تا این سقف میتونه تیپیش باشه. ورودی بعدی بعد اینکه این لوی سیکرت سیگنال شکسته بشه، روی این RSی که اومده لوی که های زده رو تشکیل داده، بعد اینکه ما مطمئن بشیم که این گالفه، روش میتونیم ورود بکنیم. و انتری بعدی بعد اینکه کلا داره میاد بالا، رو QM level این محدوده که چون خودش یه حالت نقدینگی داره، رو QM levelش میتونیم واکنش خیلی خوبی رو داشته باشیم که در واقع همون ستاپ RS LS هم میشه اینجا کمک گرفت. یعنی ما از این ساختار کمک گرفتیم که رو RS LS ها واکنش خوب بگیریم، مطمئن بشیم که این RS LS ما جواب داره میگیره. پس این میتونه کمک بکنه به ما که این پیوتیه که قراره که RS LSش واکنش خوب بگیره. ما از این سیستم در واقع 3S در واقع اسپیشال سیکرت سیگناله، چون سه تا S پشت سرمه به خاطر من اسمشو گذاشتم 3S، سه تا S پشت سرم، اسپیشال سیکرت سیگنال. اوکی، پس اینا به همین زیبایی بریم مثالش هم ببینیم. اینجا شما داری به قشنگی اینو میبینی، ما گره داریم ایگنور شده، بعد اینکه اوریجین رد شده اومده MPL برداشته به همین زیبایی. بعد گفتیم وقتی داره میاد رو RSش میتونیم واکنش خیلی خوبی داشته باشیم. اوکی،
اینجا اگه توجه بکنید گفتیم اگه رو RSA میخوایم واکنش بگیریم حتما استاپ پشت این دهانه‌ای باشه که اینو هولد کرده. اگه خود RS رو بگیریم احتمال استاپ خوردن هست. ببینید اینجا اگه میذاشتید استاپشو میخوردید. این مثال از قصد اینجا گذاشتم که ببینید این داستان رو. استاپ پشت گره‌ای که RS ایگنور RS رو هولد کرده و به همین زیبایی حالا واکنش بعدی احتمالاً بیاد از این زیر رو این بشینه دیگه. اونو من نگرفتم. حالا ممکنه واکنش بگیره، ممکنه بعدم نیاد دیگه، ولی شما روی این RS به راحتی میتونید واکنش رو بگیرید دیگه. به قیمت بعد اینکه بیاد این روی لوی در واقع سیکرت سیگنال ما رو رد بکنه که اینجا اوریجین هم رد بشه تقریبا قبوله دیگه. اوریجین اینجا رد شده و واکنش رو ما گرفتیم. خب ستاپ بعدی ستاپ داون سیکرت هستش. یعنی چی؟ یعنی ما میخوایم از یک ساختار نقدینگی کمک بگیریم که اگر زیر این ساختار نقدینگی رد بشه ما بتونیم با خیال راحت روی IQM ترید کنیم. یعنی یه ساختار نقدینگی داریم، خود این سیکرته در نقش دهانه این در واقع ساختار نقدینگی است، به خاطر میگیم دهانه سیکرت. خب همونجور که گفتم در واقع این سیکرت سیگناله دهانه این ساختار نقدینگیه، به خاطر میگیم دهانه سیکرت. و از این ساختار نقدینگی ما داریم کمک میگیریم که اگر این لو سیکرت سیگنال یا لو ساختار نقدینگی رد بشه با احتمال بیشتری ترید بکنیم، یعنی درصد اطمینان بیشتری رو داشته باشیم. ما IFL رو داریم که این IFL در واقع میتونه اینر این باشه، میدونه اینر این ساختار نقدینگیه باشه. پس اینر رد شده، دوباره روش نشسته، رفته بالا FO کرده. این با حواستون باشه بالا FO باشه. اگه FO نباشه این ساختار نقدینگی، این ساختار سیکرت خودش تبدیل به ساختار نقدینگی میشه. توی ستاپ بعدی در موردش صحبت میکنیم. اومده نشسته و اومده بالا، یه ساختار نقدینگی اینجا داشته، قرار بود بیره اینجا واکنش بده، نداده، رفته بالا. حالت IQM یا QM رو هم میتونیم بهش بدیم. خب ساختار QM میتونه باشه، ساختار IQM هم میتونه باشه. چرا میگم ساختار IQM؟ چون اینجا به صورت فرکتالی مجددا ممکنه چند تا نقدینگی در نقدینگی اتفاق بیفته و بره پایین بره بالا، بیاد پایین، واکنش نتونسته باشه و رفته باشه بالا، حالت DM شده باشه. حالا یا IQM یا QM. اوکی، پس دوستان به راحتی اینجا لوی SS که رد میشه یه SNR تبدیل RS میشه. ما روی این RS میتونیم انتری کنیم تقریبا با لوی که های زده. اوکی، بعد اینکه SS رد بشه. اوکی، بعد اینکه SS رد بشه، بعد اگر بیاد پایین این لوی نقدینگی رد بشه ما میتونیم روی QMش یا IQM یا QM فرق نمیکنه واکنش بگیریم و به همین راحتی و زیبایی TP هم لوی که رفته اون IQM رو زده. مثالش هم که اینجا میتونیم به راحتی اینجا ببینیم. ما LQ رو داریم، نقدینگی رو داریم، ساختار اومده، این دهانه هست، این دهانه هست. اوکی، این دهانه هستش. خیلی هم مثال خیلی جالب و قشنگیه، با هم دیگه مورد بررسی قرار بدیمش. بذار ببینیم ما چیزی رو اسکیپ نکردیم. نه دیگه، دقیقا بعد اینه. بسیار خوب. خب اینجا چه خبره؟ ببینید ما اینجا نقدینگی رو داریم. این ساختار سیکرت سیگنالی اومده دهانه این نقدینگیه شده، واکنشش رو داده. اوکی، گفتیم که بعد اینکه قیمت بیاد این پایین میشه روی QMش واکنش گرفت. قشنگ قیمت اومد پایین، روی QM واکنش گرفت. خب دوستان وقتی همینجور که دارین توی این مثال میبینید، مثال خیلی قشنگ و فرکتالی هم هست. سیکرت سیگنال در سیکرت سیگناله. ببینید برای فرکتال پایینتر ما نقدینگی رو داریم، گفتیم دهانه نقدینگی سیکرت سیگنال، قیمت رفته پایین، نشسته روش و رفته. اوکی، خب رو IFL ما میتونستیم ورود بکنیم که ورودی رو گرفتیم. بعد برای فرکتال بزرگتر کل این دوباره گره ایگنور شده میتونه باشه. خود این گره گنده که قیمت رو هولد کرده کلا ایگنور شده، اما تبدیل به اسپشیال سیکرت سیگنال شده، یعنی 3S شده. اوکی، که 3S ها چطوری بودن؟ 3S ها گفتن که اوریجین به اوریجین میکنن، به جای اینکه های بالاتر بزنن اوریجین به اوریجین میکنن، بعد میره سقف بالاتر میزنه.
بعد میره سقف بالا که رفته سقف بالاتر زده، بعد 100% بعدش اومده پایین. به همین زیبایی. بریم اسلاید بعدی. فکر میکنم ادامه اینم داشته باشیم. ببینید بله ادامهش رو ببینید چقدر قشنگه. ادامهش ببینید چقدر قشنگه. ببینید ما اینجا بودیم دیگه، گفتیم که اینو داریم. سیکرت سیگنالی که اینجا بودیم، سیکرت سیگنالی که روی دهانه تشکیل شد. بعد گفتیم که این 3S هستش، نوع خاصی از سیکرت سیگنال که اسمشو گفتیم چی؟ اسپیشیال سیکرت سیگنال. قیمت اومده برای فرکتال بزرگتر یه سیکرت سیگنال دوم رو تشکیل داده. گفتیم اوریجین اگه رد بشه توی حالت خاص سیکرت سیگنال اینگولف ببینیم دوباره ورود میکنیم. پس ما یه ورود اینجا داشتیم، دوباره یه ورود دیگه اینجا میکنیم. اوکی، به تارگت اینجا. اوکی، خب مشخصا بعد اینکه به تارگت برسه باید زیرش بخوره دیگه. خب زیرش خورد. گفتیم که زیر لویی که هایر های بزنه بعد سیکرت سیگنال یه RS تشکیل میشه. رو RS دوباره میتونیم ترید بکنیم که این تریدر رو انجام دادیم به همین زیبایی. قیمت داره میاد بالا. گفتیم روی QM میتونیم بگیریم. اما روی QM اینجا من از قصد گفتم اینجا شما استاپ میخورید. اوکی، روی این QM استاپ میخورید. چرا استاپ میخورید؟ خب اصلا فدای سرتون، استاپ خوردن اصلا از نیازهای ضروری یک تریدر دیگه. ما اگر برگردیم اسلاید بعدی، اینجا مشخص بود دیگه. بذار من اسلاید بعدی رو بیارم. اسلایدی که مشخص بود اینجا بود دیگه. گفتیم که رو IQM یه QM میتونیم ترید بکنیم. اوکی، اما اگر ما اینجا یه تیپس خوب بلد باشیم شاید حتی اصلا این استاپ هم نمیخوردیم. چرا؟ باید حواسمون به این سقف باشه که پشتش MPL4 چیزی نداشته باشه. اگر MPL4 چیزی داشته باشه که 100% داره، من چک کردم الان نمیتونم نشونش بدم، نسبت به این QM ها در اولویت هستند. کلا MPL4 ها نسبت به QM ها خب MPL4 تایم فریم بالاتره نسبت به این و در اولویت هستند و به این قشنگی رفته به این MPL واکنش داده. اوکی، فوقش اصلا این دوتا رو استاپ خورده باشید، اصلا اینم حواستون نباشه دیگه، خیلی مهم نیست. دوتا استاپ میخورید اینجا، دوتا QM اینجا دارید. حالا این برای فرکتال پایین‌تر، این برای فرکتال بالاتر و رفته MPL برداشته. حتی میتونستید اینو ورود کنید، حتی اگر اینم ورود نکردید گفتم بازم میتونید فرکتالی استفاده بکنید، صبر بکنید قیمت به MPL بخوره، بعد لوش گرد شد رو RSش واکنش بگیرید. یعنی اگر اینم نگرفتید اینو دیگه با اطمینان راحت‌تر میتونید بگیرید، با اطمینان کامل‌تر میتونید بگیرید، چرا که دیگه قیمت به تارگت رسیده، به MPL خورده دیگه. این اصلا خودش یک تیپس خیلی خوبیه. قیمت بعد اینکه به MPL خورد RS بگیرید که اینجا داریم به صورت فرکتال کامل میبینیم، به صورت فرکتال کامل میبینیم. پس اینجا ما هم دهانه سیکرت رو داشتیم، سیکرت سیگنال نوع خاص رو داشتیم که اوریجین اینگالف شد، اینجا تونستیم ورود کنیم. بعد اینکه این لویی که رفته سقف رو زده شکست، RS رو میتونیم تشکیل بدیم. بعد اینکه لوی سیکرت سیگنال رد بشه میتونستیم رو QM ترید بکنیم که اینجا حالت خاصی وجود داشت به خاطر اینکه خیلی فاصله گرفته. QM معمولا اینجوری اتفاق میفته، حد فاصله این سقف QM و این به صورت شادو که اتفاق میفته، معمولا این MPL های پشت بهترن برای واکنش گرفتن. فدای سرتون اینجا میتونید استاپ بخورید. من اصلا از قصد این مثال زدم که استاپ ها رو بهتون نشون بدم که حواستون باشه. استاپ هم خوردین مشکلی نیست، شما یکی اینجا گرفتی، یکی اینجا گرفتی، یکی اینجا میگیری، خب بالاخره دو تا استاپ هم باید این وسط بخوری دیگه، یعنی واقعیت ترید دیگه. بسیار خوب. حتی اگر یه مقدار مهارت داشتی و از این تیپس هم استفاده میکردی که آقا این پشت ممکنه MPL4 باشه، ساختار بزرگتر، یعنی این خودش در درون یه ساختار بزرگتری قرار باشه، فرکتاله میتونه نتیجه بهتری به شما بده و اون MPL4 که از این پشت هست، حالا با این اوریجین هم توی محدود قرار گرفتن، میتونه نتیجه خیلی خوبی بده. بریم برای خب این اون حالتی است که گفتم که سقف اگر اینگالف باشد، اگر سقف اینگالف باشد ما
داریم، سیکرت داریم، IFL اینجا IFL این نوشتم، یعنی FL ما اینره، سیکرت سیگنال رو داریم. اینجا حالت LQE عمل میکنه دوستان، این حالت LQE عمل میکنه. یعنی چی؟ این ساختار همون یک ستاپی داشتیم، گفتیم ساختار نقدینگی، همون گفتیم یه ساختار FLی هست که ممکنه ساختار نقدینگی ایجاد داشته باشه و بیاد روی اوریجین روبروی سطح نقدینگی بشینه و بره بالا. اسمش چی بود؟ خب دوستان این حالت دوم دهان سیکرت هستش که خیلی شبیه ستاپ MFL هستش. MFL چی بود؟ دهانه FLی بود که اینجا یه دهانه تشکیل میشد، هولد میشد، نقدینگی ایجاد میشد. اوکی، حتی خارج از این سطح دهانه ایجاد، در واقع نقدینگی ایجاد میشد. حالا ما اگر این نقدینگی رو به حالت سیکرت سیگنال داشته باشیم، سقفش اگه اینگالف باشد، خود این سیکرت سیگنال دوباره میتونه نقدینگی باشه. یعنی زیر این سیکرت سیگنال حواستون باشه میتونه حالت نقدینگی باشه. یعنی قشنگ یه شادو حتی به صورت چند پیپ هم ممکنه زیر این SS بخوره و گفتیم اوریجین روبروی این سطح نقدینگی یا همون MPL میتونه واکنش خوب داشته باشه. پس این ساختار دهانه سیکرت، یعنی دهان سیکرت، درسته ما از یه FLی داریم استفاده میکنیم، در واقع ساختار یک FL رو داریم ترید میکنیم، حواسمون باید باشه قیمت از چی داره میاد. خب حالا ما اینگالف های واقعی رو توی ادوانس بیشتر یاد خواهیم گرفت و شما خیلی موقع دیدید که خود سیکرت سیگناله به جای اینکه زیر سیکرت سیگنال بخوره و بیاد فلیپ کنه بریزه و ما سیگنال خب چرخشه دیگه، اما یه حالت نقدینگی، حالت سطح نقدینگی میتونه ایجاد باشه. اون فقط مهم اینه که تو RTM همیشه گفتیم دیگه قیمت از کجا داره میاد. سقفش اینگالف باشه دیگه این اتفاق نمیفته، بیاد زیر اینو بزنه بعد بیاد فلیپ بکنه. خب بریم مثال اینم ببینیم با هم دیگه که بیشتر برای ما جا بیفته قضیه رو. ببینید ما گره ایگنور شده رو داریم، قیمت اومده نشسته روش، رفته سقف بالاتری زده، اما اومده سیکرت سیگنال رو به عنوان نقدینگی حساب کرده. چرا؟ چون سقفش اینگالف بوده. پس سیکرت سیگنالی که سقفش اینگالف باشه، به تارگت نرسیده باشه، به عنوان نقدینگی میتونیم ازش استفاده بکنیم. خیلی شبیه به QM ایگنور شده توی دیامونده. توی QM ایگنور شده هم سقف به تارگت نرسیده، اینگالفه، میاد پایین، دوباره یه سقف دیگه بالاتر میزنه، به تارگت میرسه، بعد میاد پایین. اینجا هم همینجوریه، یه چیزی شبیه هموناست، میشه ساختار دیاموند ازش یاد کرد. شبیه همونه، چون اومده نشسته، باید میرفت سقف بالاتر میزد و میومد اینجا پایین دیگه رد میشد، اما نقص میشه و به عنوان ساختار نقدینگی عمل میکنه و یه های بالاتری میزنه، بعد میریزه. و ما میتونیم خود سیکرت سیگنال رو به عنوان نقدینگی حساب بکنیم اگر بالا واقعا تشخیص بدیم که اینگالفه. بریم برای خب ساختار بعدی. ببین این الان همون در واقع دیاموند IQM هستش دیگه. ما یه ساختار نقدینگی اینجا حالت تری درایوی داریم. البته اینجا من ساختار نقدینگی رو نکشم، یه ساختار نقدینگی اینجوری میره بالا میاد پایین میره بالا. اینجا ما انتظار داریم که بیاد ما ازش QM بگیریم، اما درایو دوش، یعنی درایو یک نمیاد زیر گره رو بزنه، درایو دو میاد زیر گره ایگنور میکنه در واقع. و از این ور اینجا ما ساختار نقدینگی داریم، انتظار QM داریم، اما ایگنور میشه، میره به تارگت میرسه. بعد که زیر لوی که آر زده شد اینجا RS تشکیل میشه، روی RS میتونیم یه یک به یک ترید بکنیم، اما ترید اصلیمون رو IQM هست. اینجا چون نقدینگی داره به عنوان IQM حساب میشه. تو مثال شاید راحت‌تر بتونیم اینو ببینیم. ببینید قشنگ ما اینجا این همون نقدینگیه که من اونجا نکشیدم، نقدینگی رو داریم، اومده پایین رفته بالا. خب اینجا از این زیر اومده دیگه، ما اینجا وایسی ترید میکردیم روی QM، اما ایگنور شده. چرا؟ چون به تارگت نرسیده، میره بالا بعد میاد پایین، بعد تازه رو IQM ما میتونیم ترید کنیم.
اما این شادوی چرا نرسیده؟ دوستان به ردیابی سفارشات هم باید توجه بکنید. QM رو گاهی اوقات سواب بگیرید. اگه اینجا ما شما سوابش رو بگیرید دقیقاً میرسه به این گره، روی اینر این گره نشسته. به خاطر همین خیلی موقع IQM یا همون QM که میکشید جلو حواستون به سواب هم باشه. این مثال رو از قصد اینجا گذاشتم شما سواب رو هم ببینید. بریم برای مثال بعدی. اما اینجا خیلی زیباتر و پیچیده تر از اون چیزیه که شما فکر میکنید. ببینید این دیمه. چرا؟ به ما این نقدینگی داریم، رفته بالا اومده پایین. خب اینجا ما بایستی واکنش میگرفتیم دیگه، چون اینجا ساختار نقدینگی داشتیم دیگه، اما ایگنور میشه میره بالا، ایگنور میشه میره بالا. بازم اینجا یه نکته خیلی خوبی داره، که الان بهتون میگم. یه نکته این که خب ما برای اینکه QM ایگنور شده رو اول اینکه اینجا من اینجا دیگه سوابش هم گرفتم که کامل ببینید میشه این گره و کامل انتقال سفارش تو این گره گنده هستش، تو اینرش ما میتونیم واکنش بگیریم. یکی این که یه تیپسی وجود داره، باید از این زیر لو بیاد واکنش بده، اما یه اتفاقی اینجا میفته، از ایگنور اوریجین هم ما میتونیم واکنش بگیریم. ایگنور اوریجین هم میتونیم واکنش بگیریم. و ببینید یه ترید اینجا گرفتیم، بعد نکته دوم این که بعد اینکه ما اومدیم IQM واکنش گرفتیم، حالا بعد ایگنور اینگالف این اوریجینه، خب به تارگت رسیده دیگه، بس از RSش هم میتونیم ترید بگیریم. یه 1-1 1-2 1-3 هم اینجا داده به ما، 1-2 3 هم اینجا داده. اما اینجا یک اتفاقی افتاده، من اسمش رو گذاشتم نیو SS، یعنی سیگنال جدید، یعنی نقص DM. خود دیاموند هم نقص میشه که اینو بشینید فکر بکنید این محدوده چه اتفاقی افتاده، چی ببینیم بعد اینکه این لو رد بشه. خب این الان دیگه دیاموند به تارگت رسیده، باید میریخته، چرا رفت بالا؟ پس چرا DM هم نقص شد؟ چرا دیاموند نقص کامل تشکیل نشد؟ یعنی از این زیر باید میومد یا از همینجا دیگه میریخت. چه اتفاقی اینجا افتاده که ما اسمشو گذاشتیم نیو SS، که به فکر هیچ کسی تا حالا نرسیده. اینو فکر کنید تو دوره ادوانس در موردش صحبت میکنیم، به عنوان یک چالش برای شما باشه که بتونید یه مقدار ذهنتون رو پویا نگه دارید که اینجا چه اتفاقی افتاده، چرا DM نقص شد، و اسمشو گذاشتم نیو SS، سیکرت سیگنال جدید، که حاصل در واقع تحقیقات خودم هستش که بارها و بارها تو چارت دیدم این اتفاق افتاده. بعد دیدم هر وقت این اتفاق بیفته این اتفاق میفته. میتونید برید روش فکر بکنید، توی دوره ادوانس در موردش بیشتر صحبت میکنیم و توی خب به عنوان یک چالش میتونه برای شما باشه که یه مقدار ذهنتون رو به چالش بکشید و اینجا رو یک مقدار فکر بکنید. بریم برای مثال بعدی. اینجا QMNSS، اونجا DMNSS. اوکی، تو حالت QM هم NSS میتونه اتفاق بیفته. یعنی چی؟ یعنی ما QM رو داریم، QM واکنش میده اما نمیریزه، اصلا کلا میره دیگه، اصلا دیاموند هم نمیشه، چون بعد QM خب به تارگت برسه بریزه دیگه، اصلا نمیشه، کلا میره، حتی تبدیل به دیاموند هم نمیشه. نقص QM هست اما تبدیل به DM نمیشه. اینجا هم یه اتفاقی میفته که من اسمشو گذاشتم NSS. قشنگ اینجا ببینید چه اتفاقی افتاده. این محدوده خیلی مهمه. یعنی بعد اینکه ما این زیر رو میزنیم میخوایم بریم QM واکنش بگیریم، قبل اینکه به این QM واکنش بدیم یه اتفاقی میفته که قبل اینکه بیاد پایین این اتفاق باعث میشه که حرکت کنه به طرف بالا. خب بریم برای اسلاید بعدی.
و دو تا ستاپ خیلی خوشگل و ساده. CPL یعنی چی؟ یعنی CPLQ. CPLQ ها معمولاً یک PA هن. قبل اینکه قیمت میخواد به معدوده برسه قیمت شروع میکنه به فشردگی، بعد یهو دهانه تشکیل میده، رو دهانه میشینه، یهو میشینه رو اون محدوده‌ای که قرار واکنش بده. یعنی از همینجا میتونیم شروع بکنیم روی این دهانه بریم به تارگتی که قرار بشه واکنش، یعنی یه واکنش خلاف قیمت دیگه. CPLQ به واکنش میره، یعنی واکنش CPLQ یعنی که ما داریم فشرده میشیم، نقدینگی جمع میکنیم که پرتاب کنیم قیمت رو. جلسه 8 کامل در این مورد توضیح داده شده، حتما میتونید بهش مراجعه بکنید. جلسه 8 رو لینکش رو این بالا میذارم، دوستانی که برای اولین بار دارن این ویدیوها رو میبینن استفاده بکنن. پس قبل محدوده ما اگر CPLQ ببینیم، اگر فاصله خیلی زیادی باشه میتونه قیمت رو پرتاب بکنه به تارگت، بعدش هم تازه به تارگت رسید لوی که هایرهای زده میتونه به عنوان RSLS تازه ازش استفاده. این همون فرکتال دیگه، سقف بعد اینکه به تارگت برسه شما مجددا میتونید با RSLS اونجا رو بگیرید و بیایید پایین. حالا اینجا میشه return to pivot در نظر گرفت، اینجا تو دهانش اصلا ورود بکنید با خیال راحت تر. مثالش هم ببینید قیمت قراره که به اینجا واکنش بده، حالا اینجا یه RS فرق نمیکنه. اینجا قیمت اومد فشرده شد، دهانه شکست، رفت واکنش داد، برگشت. بعد واکنش روی LS خود این پیوت دوباره واکنش داده به اوریجینش. پس CPLQ ها اینجوری عمل میکنن قبل اینکه به تارگت برسه. اوکی، قبل اینکه به تارگت برسه میتونیم از CPLQ ها استفاده بکنیم به محدوده این محدوده RS. اینجا یک پیوتی بوده، لوی که های زده، ما خواستیم از RS واکنش بگیریم. قیمت قبل اینکه به RS برسه خب فاصله تقریبا معقولی داره، 1 به 2 1 به 3 میشه ازش گرفت. یهو واکنش داده ریخته، بعد اینکه این لو هم زده اومده دوباره یه واکنش دومی هم به ما داده. دقیقا همون چیزی که توی شکل داشتیم. این DCPه، اینم خیلی ستاپ جالبیه، دبل CP که خیلی شبیه اون الگوهای کلاسیکی هست که آقا پرچم به بالا شکست به طرف بالا بریم، پرچم به طرف پایین شکست به طرف پایین بیایم. اما اینجا دقیقاً برعکسه، ما پرچم رو تشکیل میدیم، CP دو طرفه داریم، CP ابتدا به طرف بالا شکسته میشه، اوکی، به طرف بالا شکسته میشه، به تارگت نمیرسه، میاد نقدینگی پایین رو تأمین میکنه روی این در واقع میشه گفت بیس پول فلگه به طرف بالا شکسته میشه، CP دو طرفه است، میاد نقدینگی بالا رو میزنه، بعد نقدینگی پایین. CP ها معمولا طرفه اینش نقدینگی داره، اول نقدینگی بالا بعد نقدینگی پایین. روی این MPL ما مثل کلاسیک کارا ترید نمی کنیم، گول نمیخوریم، میایم روی MPL پایین ترید میکنیم، استاپ پشت SL، استاپ پشت لو و از این ورم LS دیگه. یعنی این حالت قبل اینکه به LS واکنش بدیم اتفاق میفته. یعنی RS رو تشکیل داده، RS اینگالف میشه، از همینجا یه اوریجین داره، یک CP دو طرفه ما داریم. CP دو طرفه ها معمولا هر دو طرفش هانت میشن، باید منتظر هر دو طرف هانت شدن باشیم. البته حالت هایی وجود داره که اصلا هانت نمیشه، فقط یه طرف هانت میشه میره بالا، اونم یعنی میاد بالا میشکنه روی این میره بالا، دیگه اصلا روی این نمیاد. اونم یه علت خاصی داره که تو حالتهای مختلفی وجود داره، توی شرایط خاصی اون اتفاق میفته. اونم توی پازل مقیاس بهش میرسیم که چرا این الگوها بعضی موقع اینجوری میشن بعضی موقع اونجوری میشن، ولی ما فعلا میخوایم اینجوری ترید کنیم، یعنی هر دو طرف هانت ببینیم بعد بریم روی LS واکنش بگیریم بیاریم پایین. TP لویی که از MPL رفته اون بالا، یا این لو، هر دو میتونه باشه، یا نه اصلا با خیال راحت 1 به 1. افرادی که تازه میخوان شروع بکنن به ترید کردن بهتره که 1 به 1 ترید بکنن تا اون اعتماد به نفسشون در واقع به دست بیاد. اینجا داریم به زیبایی این حرکت رو میبینیم، از اینجا حرکت کرده، ما اینجا قرار روی LS واکنش بگیریم دو طرفه،
قیمت یه بار بالا رو شکسته، یه بارم پایین شکسته. بالا رو که شکست پایینم میشکنه و میاد نقدینگی پایینم میزنه، روی این اوریجینه نشسته رفته بالا. تازه بعد اینم که به LS نشسته دوباره فرکتال، چون به تارگت نشسته. اول که اینجا رو میتونیم ترید کنیم، اینجا چون این حالت رو داریم میبینیم احتمالاً به تارگت میتونه برسه. حتی اگر این واکنش هم نگرفتیم، لویی که های زده RS و افتیار معتبر که تازه LS هم برداشته، واکنش میگیریم و میاییم پایین. حتی نوکش هم نگیریم، با اطمینان کامتر از فرکتال استفاده کنیم. اول بذار به تارگت برسه، بعد لویی که RS زده رو بشینیم به عنوان SNR رو معتبر در نظر بگیریم، افتیار تشکیل بشه و روش سل بگیریم و بیایم پایین به همین زیبایی. خب دوستان عزیزم، امیدوارم که این ستاپ هایی که برای شما معرفی کردیم 28 ستاپ مقدماتی بدون استفاده از پاز و مقیاس بود. من سعی کردم حالت های مختلفی که برای شرایط مختلفی از چارت به وجود میاد رو مورد بررسی قرار بدم. خیلی از این ستاپ ها کاملا وابسته به همن، یعنی ستاپ هایی هستن که باعث اون یکی ستاپ هم بلد باشیم تا بتونیم این ستاپ رو در واقع یاد بگیریم. ستاپ های مستقلی نیستند، ستاپ هایی هستن که کاملا بعضیشون وابسته به همه. یه مقدار بهشون دقت بکنید کامل متوجه میشید داستانشون چیه. این ستاپ ها به راحتی با مهارت بالا میتونه به وین ریت 60 رو هم برسه. دوستانی که میخوان وارد دوره ادوانس بشن باید از این دوره در واقع ستاپ ها وین ریت 55 و آربار 1 به 1 رو ارائه بدم به صورت اکسل. خب ما توی ویدیوهای بعدی آموزش ژورنال‌نویسی حرفه‌ای رو توی اکسل به شما آموزش خواهیم داد، یا حالا به صورت نوشن به اضافه مدیریت سرمایه حرفه‌ای که بتونید این کار رو انجام بدید. امیدوارم که این ستاپ ها که برای اولین بار تو فضای مجازی من در واقع منتشرش کردم، حاصل در واقع این چند سال نگاه کردن به چارت بود. قبل اینکه پاز مقیاس رو یاد بگیرم، دقیقاً از 4.5 سال پیش من تازه فهمیدم پاز مقیاس چیه، اما قبل اون کلاً چارت رو به این شکل میدیدم. بعد اینکه پاز مقیاس اومد وسط، تونستم کلیه این ستاپ ها رو بهینه بکنم که انشالله بعد از دوره ادوانس کلیه این ستاپ ها بهینه تر خواهد شد و تارگت های بسیار دقیق تری به دست خواهیم آورد و این دیدگاهمون با چارت خیلی دقیق تر و حرفه‌ای تر خواهد شد. اما همونجوری که میدونید من توی چنل تلگرامم آرتیم یاش تریدر با همین ستاپ های مقدماتی بدون پاز و مقیاس دارم برای شما ترید میکنم و بهتون ثابت میکنم که همین مطالب مقدماتی میتونه بسیار بسیار برای شما مفید باشه. امیدوارم که مثل همیشه نهایت استفاده رو از این ویدیوها رو بکنید. امیدوارم که دور و فروش ها از این ویدیوها استفاده نکنن، پکیج درست نکنن. دوستان خواهش میکنم لطفاً تا اونجایی که میتونید این ویدیوها رو منتشر کنید که در واقع دور فروش ها از این ویدیوها استفاده نکنن، همین مطالب به خدا کپی پیست میکنن دوره میفروشن به بچه ها. شما الان برید داخل اینستاگرام دوره ها رو بگیرید، یه مشت کپی پیسته، تازه همینم درست نمیتونن منتقل کنن. حالا خوب درست هم منتقل کنن، درست هم نمیتونن منتقل کنن. حالا میخوام به بیان خودشون یه مقدار میخوان عوضش هم بکنن، کلا میزنن داغونش میکنن و کلا طرف میره به بیراهه. پس لطفاً توی انتشار ویدیوها، توی معرفی کانال یوتیوبمون لطفاً همکاری بکنید که این دور و فروش ها رو کلا ما بزنیم کنار. مردم واقعا گناه دارن که یه سری مطالب کپی پیست رو ازشون پول بگیرن، تازه اگر کپی پیست باشه خوبه. یه مش چرندیاتی که اصلا هیچ ارزش خرید که چه عرض کنم، حتی ارزش نگاه کردن رو هم نداره. پس لطفاً توی معرفی کانال، توی معرفی دوره دست به دست هم بدیم که بتونیم دوستان خودمون در اقصا نقاط ایران رو بهشون کمک بکنیم، از خرید این دوره‌های بی ارزش نجات بدیم. چون این دوره فروش‌ها نه تنها پول شما رو دزدی میکنن، بلکه وقتتون رو، احساستون رو، زندگیتون رو
و هر آنچه که دارید ازتون میگیرن. 100 رحمت به دوست که فقط پولتون رو میگیره. خب دوستان عزیزم، با هم دیگه تمام ستاپ هایی که میشه از دوره مقدماتی کشید بیرون و ازش استفاده کرد با هم دیگه مورد بررسی قرار دادیم. یه نکته خیلی مهم بهتون بگم، ما تو جلسه اول و دوم ساختارهای مهم آرتیم رو مورد بررسی قرار دادیم. بازار جز پیوت و گره نیست و شما باید فقط تشخیص بدید تو گره هستید یا تو پیوت و توسط همین ستاپ ها میتونید تشخیص بدید که اگر گره هست احتمالاً قرار بازار در واقع ادامه دهنده باشه و اگر پیوت قرار بازار برگرده و شما همین نکته عطف یک تریدر توی روش آرتیم همینه. اگر قرار یک آر به آر داشته باشیم یا دی بی دی داشته باشیم قراره که در جهت روند ترید بکنیم و اگر پیوت هست قرار بازار بچرخه، ما باید دنبال ستاپ هایی باشیم که در محدوده پیوت اتفاق میفته. همونجور که تو این ستاپ هایی که براتون توضیح دادم براتون مشخصه. پس کل کاری که ما توی مرحله مقدماتی هرچند که تو ادوانس هم همین به همین صورت هستش، ابتدا باید استراکچر بازار رو تشخیص بدیم که استراکچر صعودی است یا نزولی هست و دنبال اون ساختارهای اصلی باشیم. گره هست، پیوت هست و دنبال این ستاپ هایی باشیم که تو این پیوت ها و گره ها بتونیم عملیش بکنیم. پس تشخیص استراکچر بازار توی تایم فریم های مختلف خیلی مهمه و بسیار بسیار میتونه تاثیر داشته باشه تو وین ریت شما. من قبلا فکر کنم تو وبینار 15 و 16 14 و 15 و 16 در مورد ساختارهای بازار یعنی همون استراکچر بازار خیلی توضیح دادم. حتما اون وبینارها رو ببینید. کلا پلی لیست وبینارها رو که 100% اینجا براتون قرار میدم. دوستانی که برای اولین بار این ویدیو رو میبینن حتما میتونن اون پلی لیست رو ببینن. وبینارها تکمیل کننده ویدیوهای دروس هستن و برای همین ویدیو هم 100% وبیناری برگزار خواهیم کرد. منتظر وبینار ما باشید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. اگه اینجوری هست لایک و کامنت یادتون نره. سابسکرایب این چنل میتونه زندگیتون رو تغییر بده، چرا که پرایس اکشن پیشرفته RTM به روش FSCM برای اولین بار داره تو چنل های یوتیوب به این روش تدریس داده میشه و میتونه نقطه عطف دنیای معامله‌گری تو باشه. امیدوارم که این ستاپ ها بتونه دیدگاه تو به چارت عوض بکنه و بتونی وین ریت خیلی خوبی رو از اینو به دست بیاری. منتظر اکسل ژورنال نویسی و مدیریت سرمایه باشید که به زودی ویدیوشو قرار میدم تا بتونید از اینا استفاده بکنید و وین ریت خودتون رو در دوره مقدماتی بکشید بیرون و مجوز ورود به دوره ادوانس رو دریافت بکنید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. امیدوارم که همیشه سالم و سلامت باشید. روز خوش، روزگارتون طلایی.